دنیا اگه کبیر باشه کبیر، دریا حسینی است. تعجب نکنید مرد زنده می شود اینجا حسینی است. ادخلوها به سلام آمنین، با وضو وارد شوید. میکده مست میطلبد مست با زبون وارد شوید. انبیا جمعن اینجا، جانم جانم اولیا جمعن اینجا، جانم جانم. چشم تو وا کن ای دل، ای دل، شهدا جمعن اینجا، جانم جانم جانم. به حسین چیای این عالم جانم، به نوشته های رو پرچم جانم، به محرم جانم.